برنامه رویای تنها مهمون خونهاتون هستیم. امروز از خانم فروزان خواهش کردیم که یک سالاد خیلی خوشمزه رو که قبلا تست کردیم و به شما آموزش بدیم. خانم فروزان اگه محبت کنید یه توضیح در مورد مواد سالادمون بدید. مرسی. سلام به همه دوستان. این سالاد رو من اسمشو سالاد نواری رنگین کمانی گذاشتم به خاطر اینکه همونجوری که خودتون شاهد هستید از مواد اولیه مختلفی از سبزیجات مختلفی استفاده شده و همشون هم تقریبا رنگ‌های مختلفی هستن. سالاد که خودتون میدونید تو مهمونی ها همه دوست دارن، طرفدار دارن، از بچه 9 ماهه تا پیرمرد 99 ساله و حتی خانمایی که رژیم غذایی دارن از سالاد تو مهمونی ها نمیگذرن. و این سالاد فکر میکنم برای فصل الان که بهار یا تابستون خیلی عالی میشه. درست. خب پس یه توضیح راجع به مواد اولیه این سالاد رو بدید. موادش برای خیار رو چواندرش میخوام از دونه خشخاش، شکر طلایی شیری پزی و روغن زیتون و لیمو استفاده کنم و برای هویجش میخوام از آب پرتقال و یه ذره زیره سبز استفاده کنم و برای دونه های ذرتش و فلفل دلمه قرمزش میخوام از آب لیمو ترش استفاده کنم و پیاز و گوجه و کلمه بنفش یا قرمز. خیلی باید خوشمزه بشه. خب خیلی خوشمزه هست چون ما قبلا تستش کردیم. خیلی ممنونم. خب پس شروع کنیم؟ بله شروع میکنیم. ما به خاطر اینکه وقت برنامه‌مون یه مقداری کم هست، خانم فروزان زحمت کشیدن و یه مقدار اینا رو به اصطلاح کات کردن و خورد کردن که وقت برنامه‌مون گرفته نشه. خب یه توضیح بدید درباره شما. الان من می‌خوام سس چغندر با خیار رو درست کنم چون این دو تا موادمون از یه سس استفاده می‌کنیم براشون. حالا اگه شما زحمت خیار رو به صورت طولی برش دادم. خیار رو الان من چکار کنم؟ حساسه هاشو بله. در بیارم؟ بله، قرار این دونه هاشو برای من در بیارید. من هم اینجا خورد کنم به این شکل با یه دونه قاشق چای خوری. دفعه اول هم چکار کنم؟ را میافتید، اشکاری نداره. را میافتید. من آره عالیه. من لبه‌ها رو لبه‌های چغندره کوچیک گرفته بودم، 4 قسمتشون کردم که اندازه‌شون. خب حالا اگه این دونه‌اش باشه چی میشه؟ مزه‌شو عوض می‌کنه؟ والله من معمولا من لقب خانم سالاد گرفتم برای اینکه هر دفعه دوستان مهمونی دارن من مسئول سالادم. معمولا مواد رو برمی‌دارم میرم خونه‌شون درست می‌کنم و کسایی که شکم هستن این هستای خیار رو رحم نمی کنن، تمام میکنن. ولی خب من برای سالاد استفاده نمیخوام بکنم. خیلی ممنون. حالا من اینو چون اینو با پوستش استفاده میکنم. من نشون بدم اینجوری هستای وسط خیار رو کامل در بود. مرسی. خب خونم برد بزید زحمت داریم بکشش. یه خورده این سالاد زحمتش بیشتر از سالادی دیگه است که همه مواد رو مخلوط میکنیم و بدون ترتیب و نقشه با هم قاطی میکنیم، ولی خب میارزه چون که تمام موادمون خودشون رو خیلی خوب به نمایش میذارن و خیلی جذاب میشه. مرسی. بخواهم من این رو یه مقدار بکشم کنار تا دوبه راحت تر بتونه بگیره. نه دیگه تمام شد. مرسی، خیلی ممنون. حالا خیارمون هم آماده است. اینو بردارم. مرسی، خیلی ممنون. حالا من سسشو درست میکنم که من آب یه عدد لیمو رو گرفتم.
آب لیمون تازه. بله. با تراشه پوست همین لیمونی که استفاده کردیم. پوست لیمون هم رنده شده. بعد یه قاشق غذاخوری روغن زیتون می‌ریزیم. یه قاشق چای خوری از شکر شیرینی پزیمون می‌ریزیم. این فرق داره شکر شیرینی پزی با اون شکرهای قهوه‌ای؟ بله، خیلی ریزترن. بعد دونه خشخاش هم اندازه یه قاشق اضافه می‌کنیم و اینو طعم خیلی خوبی داره این دونه خشخاش. اینو خیلی خوب با هم مخلوط می‌کنیم و الان سسمون آماده است. الان سس این فقط اون دوتاست. اون دوتاست. بله. نصفشو روی خیارا می‌ریزیم و نصف دیگرشو روی لبو یا چغندر. الان این دوتا آماده شدن. بشونه دوزیم بدم این خیارا رو با این دونای خشخاش که روشه و اون به اصطلاح تراشه پوست لیمون و آب لیمون. خیلی جالب شده و اینم از به اصطلاح لبو یا چغندر پخته خودمون. آدم یاد جنم خانم. حالا میریم برای سس و مواد بعدی. مواد بعدی به خاطر اینکه وقتمون خیلی کمه سعی کردیم تمام اینا رو خورد کنیم، آماده کنیم که بعد سالادمون رو خیلی سریعتر بتونیم آماده کنیم. الان خانم فروزانی توضیح بدید. بله. که چه کاری انجام دادید؟ مرسی. من هویجا رو همه رو رنده کردم و آماده کردم و سس هویجا خیلی راحته. آب نصف پرتقال رو گرفتم. بعد فقط کاری که باید بکنم اینه که یه ذره پودر زیره اضافه کنم بهش. بچه ها میتونید همش بزنید. این شد سس هویج. سس هویج تنها. بله. بله. اون چیزایی که داخلش نیست اونا هم حالا توضیح میدم. بله. اینو میتونید سسش رو اضافه کنید. بعد من برم اینم بریزیم روش که آره اینو میریزیم روش آماده میشه اینم برای آخر سر. بله. اینم آماده است. هویج رو میتونید بذارید کنار. بعد ذرتمون با فلفل قرمزمون با هم مخلوط میشن. اینم میریزیم تو این ظرف. اینم سسش دیگه خیلی آسونه. سس این آب لیمو ترشه. سس اینم میریزیم. اینم آماده میشه. بعد گوجه هارم من اینجوری خورد کردم. ساندویچی خودمون دقیقا. بعدش فقط گوجه ها دیگه سسته میخواد. یه ذره نمک روشون میپاچیم. شما میتونید خوبی این سالاد اینه که هر سبزیجاتی کاهو، اسفناج، هر چی که تو یخچال دارید، هر چی که اضافه اومده میتونید تو این سالاد استفاده کنید. به خاطر اینکه مواد نباید مزه‌هاشون با هم جور باشه، مثل سالاد مخلوط یا مکمل هم دیگه باشن. یکی از خوبیای دیگه این سالاد اینه. حالا خوبی خیلی داره. هر چی مونده تو یخچال می‌خواید بریزین دور. دقیقاً. میتونید تو سالاد استفاده کنید. برای چی اسراف کنید؟ میتونید یه سالاد خیلی خوشگل باهاش درست کنید. بعد این کلمارم که هیچ سوسی من نمیزنم، اگه خودتون دوست دارید میتونید سس بزنید و پیازارم که شما همش ناخنک میزنید به این خشخاشا کمک نکردید من اینو خورد کنم. از چشم یه عالمه آب اومده، آرایشم به هم خورده. خشخاش شما نمیدید تو ایران گیر نمیدید خشخاشا اینو. شما از کجا خریدید؟ از سوپرمارکت. جدی؟ بله، من خیلی استفاده میکنم. حالا همه موادمون آماده شده و یه سینی بزرگ خیلی خوشگل لازم داریم که این مواد خوشگل و خوش رنگ رو روش بچینیم. خیلی
این مواد اون رو ریختیم داخل، الان همون فقط پیازش مونده که ما این پیازم آروم آروم اضافه میکنیم که سالاد نواری رنگین کمونیمون کامل بشه. من این خشخاش رو از این دور میدارم که شما تمرکز حواستون من چند بار از اینجا برداشتم گذاشتم اونجا دوباره میرم من خب من دارم تمرش مزهش میکنم فقط گیر نمیاد این هست. آه حالا دیگه اینجا گفتم سوپرمارکت میتونید بخرید. اسمش انگلیسی پاپی سید. پاپی سید یادتون باشه. آره حالا من از فردا شما چی صدا بزنم؟ به تو محل پاپیسی تو گفتم میخواید اسمی هم من صدا بزنید همه رو بزن؟ بله نه خوبی این سالاد اینه که هر کسی هر موادی رو دوست داره میتونه بخوره، هر کدوم رو دوست نداره نمیخوره. اگر کسی رو بردارم محبت کنم بگیرم چقدر خوش رنگ، خیلی خوشمزه است برای خانوما، آقایون، خانومایی که رژیم غذایی دارن و کلن سر سفره غذا. شما این هم توضیح بدید در اونش هم یه چند تا خوبیشو گفتم ولی شما میتونید متنوع باشید، هم تو انتخاب مواد اولیه هم تو سینی. حتما نباید افقی بچنید، میتونید عمودی بچینید، میتونید افقی هم بچینید، هر چیزی که دوست دارید میتونید. سالاد رنگی کمونی دیگه، الان 7 تا رنگ اینجا داریم ما. بله 7 تا رنگ خیلی قشنگ. مرسی، خیلی ممنون. خب دستتون هم درد نکنه، خیلی ممنون. سالاد خیلی خوشمزه. مرسی. اینو در کنار تمام غذاها میتونیم استفاده کنیم. بله با هر غذایی هم جوره. خب دیگه پس کار نمونده. نه دیگه آماده است. برنامه بعدی شما به خودم. خداحافظ.